چرا تو بعضی از سفرها به همون خوش میگذره، بعضی از سفرها نه؟ علت رو میتونیم توی این مطالب جستجو بکنیم. اول اینکه ما باید برای هر سفری که میخوایم به همون خیلی خوش بگذره برنامه‌ریزی درست و واقع بینانه‌ای داشته باشیم. برنامه‌ریزی واقع بینانه یعنی افرادی که با همون در حال سفر هستن را بشناسیم، شخصیتشون رو بدونیم، علاقهشون رو آگاه باشیم و بدونیم که از چه چیزایی بدشون میاد، از چه چیزایی خوششون میاد. بایستی بدونیم چه موقع میخوایم توقف کنیم، چه موقع میخوایم به سفرمون ادامه بدیم، قرار کجا بیتوته کنیم، بمانیم شب را و یا زمانهای اقامت ما و محلی که اقامت میکنیم داره چه ویژگی‌هایی باید باشه و وعده های غذاییمون رو بدونیم که چه مواد غذایی باشه، چه گونه آماده بشه و از لحاظ اقتصادی هم روش فکر بکنیم که در توان همه همسفران باشه. نکته بعدی که باید بهش توجه بکنیم بحث مدیریت استرسه. توی سفر ما همیشه با استرس روبرو هستیم. چرا؟ اصلا استرس یعنی تغییر در زندگی و سفر یه تغییریه در زندگی ما. بنابراین هر موقع که یه تغییری در زندگیتون مثل سفر ایجاد میشه شما در حال تجربه استرس هستید. با هم بعضی از افراد نمیتونن استرس های خودشون رو در سفر مدیریت بکنن و این باعث میشه که یه سری رفتارهایی از خودشون نشون بدن که حال اطرافیان رو بد بکنه و اونها رو هم به هم بریزه و نگذاره که سفر بهشون خوش بگذره. نکته سومی که باید رعایت بکنید اینه که حتما از لحاظ جسمی مراقب سلامت خودتون باشید، هم سلامت روان و هم سلامت جسمتون و اگر مسئله ای از لحاظ بهداشتی شما را اذیت میکنه یا اگر تغییری در الگوی غذایی شما و روش تغذیه‌تون به وجود میاد، اینها باعث میشه که یه مقدار شما به هم ریختگی پیدا بکنید و مهمترین قسمت خوابتونه که توی سفر به هم میریزه و دیدید بعضی از افراد روزای غیر سفر و توی وطن خودشون هم که هستن وقتی که خوابشون نامنظم باشه به هم میریزن. اگر شب قبل خواب خوبی نداشته باشن طول روز به هم ریخته و با خلق پایین هستن. این مورد توی سفر چندین برابر میشه. بنابراین استفاده از زمان خواب و درستی تنظیم زمان خواب میتونه خیلی کمک بکنه که به شما خوش بگذره. اگر که نکته جدیدی شما هم میدونید که راجع به این موضوع میتونه کمک کننده باشه ممنون میشم که توی کامنت ها برام بنویسید. موفق باشید.